همداران عزیز سلام علیکم. امروز 18 سپتامبر سال 2025 است. قرار داریم در باغ خوچ. از ما میریم باغ خوچ رو بنوار میگیریم و پیش از باغ خوچ من خواستم نشان دهم که برادر ما اکای شوید اکای جان این طرف بید همینجا پلانتاسیون خوچ کردگی برای پلانتاسیون خوچ کردن در زمین‌های من همین خیلی زمین دیدید زمین‌های یک چولی ملک رو چولی ملک انم خیلی سنگزور و هم سنگش ببینید چینده برآوردگی اینجا زمین‌های سنگزور آب زده برآوردن و این آبی که می‌بینید از قعر زمین اکای شوید زده برآوردگی اکای چند متر زده برآورده؟ از 110 متر پروباش تخمینا 85 متر آب برآورده شده. 110 متر پختگی هم پروبا 85. اساس 85 رو پخت. کوبورتون پترشان. کوبور ما کوبوری 125 میگن دیامترش. شب و روز هم که به ایستوبا مسود است. شب و روز میاد. همداران عزیز من ببینید آفرین به جوان مردو که ببینید که منم خیلی یک زمینی سنگلاخ زمینی چولو ملکی به صاحبی که عمر استفاده بردن شدگی بود آب برآورده آباد کردن حاضر میریم پیشی خوچ‌ها و خوچ رو نشون بدیم به شما من اومدم پیش پلانتاسیون خوچ همین خوچ اساس من تلفن رو میگیرم با نوار نشون میدم اکه شوید در بالای همینجا همه سنگلاخ بوده همه سنگلاخ و کوم بود زمینه که یگان چی نمیره زمینه که یگان چی نمیروید نمیروید آبود کردید ما قرار کردیم که همین چند سال پیش این 7 سال پیش سر کرده بودیم آباد کردیم زمین تازه کردیم تراس کردیم هموار کردیم بعد انا چیکار که دیدی صورت همین کوچوتا آوردیم و کیست کردیم بلندتر گفتید کوچوتا آوردیم میگم کیست کردیم انا ببینید امروزا علاقه حاصل میگیریم و فایده یک درست به دست آورده شدیم همداران عزیز من این خوچ نصران شیپونیک خلول و چند لهجه گپ زدم با شما با زبان روسیش هم گفتم ببینید که من همین کارلوسکا بوچکش همین ببینید چقدر دونه‌های کلان کلان دارد ببینید بازی درباره این از اکای شویر پرسون میشیم اینا ببینید چقدر دونه‌های کلان کلان دارد این کارلوسکا بوچکه اون خوشهایی که من در دوام 2 سال نیهولش رو برده در دوشنبه و فروش موندیم آدمو خریداری کردن الکی بسیار خریداری کردن و امسال هم میبریم اکی شوید این درخت شما چند ساله است نیهول های شما نیهول ما 6 ساله اکثریتش 7 ساله با مانده 6 7 ساله چند بچه شنوندگی مابین قطارها 6 متر بعضی جوش 5 متر 5 6 متر مابین قطارها مابین کوچوتا 2 متر در یک هکتار چند دونه میرود گفتید اگر هم خیلی حساب کنیم تخمین 1000 بخ کوچوت باید 1000 بخ تخمین 1000 بخ چند تونه همین خشکش میگیریم حاصل میده خشکش کن ترش خشکش کن точно گفتن نمیتونم لیکن ترش تخمینا 2 تومن ترش از 10 کیلو ترش همین نوعی که ما کشت کردیم ما حاصل میگیریم مینیمم 65% خشک میمونه یعنی که 1 تن 300 کیلو تخمینا خشک میشود نیست میشه نه پیدا میشود میگیرید نه نابرو 65 از 100 کیلو 65 کیلو خشک میشود از 1 تن 650 کیلو خشک گیرید از 2 تن 1300 کی خشک میگیرید نرخش رو گوید که همین دوام 2 سال از چند سال تا چند سال فروختید دوام اگر 2 سال گریم پیشترا بودن تا 27 28 سومانی بودن این سالهای اخیر وقتی اخیر من کم ترک ارزان شد که ما خشکشه 14 نیم سومانی فروش کردیم 14 نیم سومانی ارزان نیکو کن نسبتی سالهایی که پیشتر بود 27 28 سومون بود انا که به فکرم که کوچوتا پلانتاسیون بسیار شده استفاده است موجود بوده یا اینکه اکنون سوال دیگر کدام مهمه چینیدی نه ما این منه جایی که ما همین پلانتاسیون کردیم جای ما سال دیرتر میشد که این تخمینا 1 اکتبر باید ما حاصل بریم اینا چینش با چند پول متر 1 کیلوش با 1 کیلو 1 سومون اسنونه برای 1 کیلو چیندن بعضا میشد که اگر هوا پس هفته خنک شود تو 1.20 1.30 پول متر این چیندنش کند
نه این نوعی که ما کیست کردیم چیکار که میبینه من خور دارد ندارد نیست لیکن به نهایت کم من همینجا گیره دیگه پشتی که پرینسیپ خور ندارد همین حساب بسیار عاقبتش دارد و اینجا کنده دارد لیکن جایی که میوه میبندد خور ندارد نسبتا خورش کمتر است نسبتا خورش کمتر است این نومش کارالوسکی بوچ کارالوسکی بوچ که میگن نامشه کارالوسکی بوچ و همین تعریفش شنیدیم با همین نو خدا خدا در حقیقت این تعریفی بود اصلا ببینید چقدر کلون کلون همجوری نزدیک از من نوار رو تلفن رو میگیرم یک میگذارم با خودم نوار کردن با شما گپ میزنم یادداشت میکنم که از من درخواست کنید من با شما نهالش رو باز ماهی از دکبر سر کرده میبیارم نرخش قیمت نیست نرخش دسترس است فقط شما با من زنگ زنید یک تا دو تا اینا نمیخرن اینا اصلا با یک دو سوال دارم اینو بسیار میخرن یک دو سوال دارم اگر که ما خواهیم که گردی باغمون رو محکم کنیم با همین خوچ اینا ببینید که جدول هم برای محکم کردن دیواری نقض میشده است درست نمیخواد برای دیوار شدن گردی باغ و ندار آمدن حیوان و آدم و دیگر جانورها چند به چند شنو چند به در گرد باغ های که در گرد این حولی ها اگر خواهید که از همین دیوار کنید که دیوار استفاده برید می شود که 1 متر به 1 تاگی کوچات کنید میبینید بعد 3 سال علاقه یگان چی گذاشته نمیتونه همدورون عزیز من بعد یک سوال دیگر در کجا خوشبوتر میشه در جای گرمی ها یا که دامنکو های ساکن تر همه جایش هیچ حاصلی درست نمیده لیکن جایی که هواش نمناکی بلند یا که گویم ساکن تر میشه صفت میوهش درست‌تر میشه کلانتر و خوشبوتر من جای شما از سطح بحر 420 متر اینجا تابستونش گرمه بگمونم گرم است اینجا دشته اینجا دشت در دشت همین خیلی بستگی در دشت همین خیلی بستگی اگر این باشد یگان جای سویا سالخین‌تر باشد سویا نه سالخین‌تر باشد صفتش از این گمان دارم که دوچند زیاد شروع‌تر میشه در دامنکوها این زور میشه از این باید درست شود من همجوران عزیز این بود یک نوار ما اویدی خوچ نسترن خلول من ببینید چقدر بستگی اگر شما خواهید که گرد باغتون رو محکم کنید از همین خریداری کرده شنوندید ببینید چقدر پنجه میزند ببینید وقتی که شنوندید شما از روی زمین باز میبرید یک وجب مونده این پنجه میزند من خدا خواهد همون نهالاش رو میبرم که الان همین سال بستگی هست در دیگر نوار نشان دادگی هستم این ببینید خواهد کن من این طرفش رو این هم دراز و ببینید هم بلندی یکتر کیلومتر رفتگی کیلومتر رفتگی این کلونی خوش رو بینید اینو بینید خیلی پلانتاسیون کلون ها ببینید همدوران عزیز این سال از من از خود کم سنت پترزبورگ زنگ زده از زاود تس چای میبرد که چای تس دو واگن همین پرسیدنگی بودن که علاقه دیر شدگی بود تمام شدگی بود همین خوچ یعنی خلولی که نسترن کمچین است شما اگر از همین باغ‌ها عبور کنید بی‌ملال محصولاتتون رو میفروشید با نرخ دلخواه برای چی بیاد برای اونکه این برای نگهداری این یگان مخصوص جای‌ها در کار نیست در یگان انبار بعد خشک شد ریخته میمونید بی‌ملال میفروشید منه ببینید همه گکتر نسترن اینجا شنوندگی 5 به 2 شنونده است و همین دو هم بینید که بین دیگر شما در رسیده است دو بین دیگر شما در رسیده است دیدید همدوران عزیز در پناه خدا باشید شما از ما درخواست کنید ما برای شما امسال این خوشها رو دسترس میکنیم میبریم علاقه پخته شده است منم پخته شده است دید خدا نگهبان شما باشد